سلام، من حسامم. امروز میخوایم یکی از بهترین لپتاپ‌های لنوو رو با هم آنباکس بکنیم. این مدلی که اینجاست رو من از دیجیکالا تهیه کردم. مدل i7شه. توی دو تا مدل عرضه میشه، i7 و i5. بسته به نیازتون میتونید انتخاب بکنید. لپتاپی که امروز دست ما رسیده لپتاپ S540. میخوایم اینو با هم آنباکس بکنیم و ببینیم که توی جعبه‌اش لنوو چی در نظر گرفته. این لپتاپ با گارانتی گرین عرضه میشه و باتری رو تا 1 سال گارانتی میکنه و قطعات داخلی لپتاپ هم به روال معمول شرکتایی که لپتاپ رو گارانتی میکنن تحت پوشش گارانتیه، مگر اینکه اتفاقی بر لپتاپتون میفته، یه حادثه فیزیکی براش رخ بده، ماده شیمیایی روی کیبوردش بریزه، یا اگه خدایی نکرده در اثر نوسانات برق اتفاقی براش بیفته، اون موقع دیگه گارانتیتون از بین میره. یه شارژر 90 واتی همراه با این لپتاپ عرضه شده که سایز خوبی هم داره، اینجا میتونید ببینیدش. خب خود این لپتاپ داخل یه پلاستیک قرار داره، دفترچه هایی که همراه با این لپتاپ عرضه شده و کارت گارانتی شرکت گرین که تاریخ شروع و پایان گارانتی توی اون نوشته شده، یه سری دفترچه که اطلاعات ابتدایی رو و ستاپ گاید در واقع بهتون میده راجع به لپتاپ و بالاخره خود لپتاپ. اول از همه میخوام به دیزاینش بپردازم. بدنه این لپتاپ از جنس آلومینیومه، برای کسایی که اهمیت میدن به این که بدنه این لپتاپشون متریال خوبی داشته باشه. پلاستیکی نیست که بعد یه مدت بخواد از بین بره یا اتفاقی براش بیفته. این خیلی مهمه که بدنه این لپتاپ فلزیه، خیلی نازکه، حدود 18 میلیمتر ضخامت این لپتاپه و حدود 2 کیلوگرم وزنشه. در مقایسه با اپل مکبوک ایر که هولوش 1 کیلو و 300 گرمه، به نظر لپتاپ سنگینی میاد، اما با پرفورمنسی که توی این دستگاه وجود داره فکر میکنم ارزش اینو داشته باشه که چند کیلو بیشتر توی کیفتون باشه. در رابطه با دیزاین این لپتاپ، خیلی‌ها دوست دارن بدونن که این لپتاپ آیا با یه دست باز میشه یا نه. تبدیل به بنچمارک شده برای تشخیص دادن اینکه اون لپتاپ مرغوبه یا نه. منم میخوام اینو تست کنم. اینجا با یه دست لپتاپ باز میکنیم و میبینیم که خیلی راحت باز میشه. این به خاطر دو تا نکته است. یکی این که مهندسی لولاش جوریه که تونسته این صفحه نمایش رو هندل بکنه و به راحتی بالا بیاد. دومین نکته توزیع وزنه. جوری وزن توی این لپتاپ پخش شده که موقع بلند کردن صفحه نمایش خود بدنه با اون بالا نمیره. بعد از اینکه باز کردیم لپتاپ، اولین چیزی که نظرمون رو به خودش جلب میکنه صفحه نمایش زیباشه. نسبت 16:9 و فول اچ دی. پنلش از نوع IPS 300 نیت قدرت روشنایی این صفحه نمایشه. برای کسایی که دوست دارن لپتاپشون صفحه نمایشش 4K باشه، باید این نکته رو بهشون بگم. اگر صفحه نمایشتون 4K، مصرف باتریتون هم به تبع اون بالاتره. بنابراین توی این لپتاپ با یه صفحه نمایش فول HD شما باتری خیلی بیشتری خواهیم داشت. این خودش فکر می‌کنم نکته مهمیه. این لپتاپ از 80% فضای رنگی sRGB پشتیبانی میکنه و این خیلی خبر خوبی برای کسایی که نسبت به رنگ حساسن. بچهای عکاس، تصویربردار، گرافیستا، کسایی که با مدیا کار میکنن، این نکته خیلی براشون مهمه که رنگای دقیقی از صفحه نمایش بگیرن و خوشبختانه این موضوع تا حد زیادی توی این لپتاپ کاور شده. لپتاپ‌های همرده این دستگاه از 60% فضای رنگی sRGB پشتیبانی میکنن و این خیلی خبر خوبی برای کسایی که میخوان با همین بودجه توی این رنج قیمتی لپتاپ تهیه بکنن. بعد از صفحه نمایش میرسیم به کیبورد این لپتاپ. لنوو به ساختن کیبوردهای خوب معروفه و این قضیه توی این لپتاپ هم رعایت شده. یعنی حس خوبی داره و فیدبکش واقعا قابل قبوله. سمت راست این لپتاپ کلیدهای نامپد قرار دارن و بالاش کلیدهای مدیا تبیه شده. تنها نکته منفی درباره این لپتاپ کامباین شدن کلیدهای بالا و پایین توی یه دکمه است. این باعث میشه برای دوستانی که کار گیم انجام میدن یه مقدار سخت تر باشه، اما خب به نظر من خیلی نکته منفی هم نیست. تاچ پدش سایز خوب و بزرگی داره و صداش هم که شنیدید حالت کلیکی داره، فیلش خوبه و از مایکروسافت پرسیژن درایوز پشتیبانی میکنه. سمت راست تاچ پد ما فینگرپرینت سنسور رو داریم برای ورود کردن به این لپتاپ. نکته‌ای که وجود داره اینه که این لپتاپ از ویندوز هلو پشتیبانی نمیکنه و وبکمی که بالا قرار داده شده کیفیت HD داره و یه سویچ فیزیکی روش قرار داده شده برای اینکه اگر شما دوست دارید که پرایوسیتون رعایت بشه، به صورت فیزیکی میتونید وبکم رو بلاک بکنید.
بعد از کیبورد و تاچ‌پد و سنسور اثر انگشت میرسیم به پورتایی که لنوو برای این لپتاپ در نظر گرفته. سمت راست ما 2 تا پورت USB داریم به همراه یه پورت مموری SD. برای دوستان عکاس و تصویربردار این میتونه خیلی مفید باشه. دیگه لازم نیست هر جایی که میرن با خودشون دانگل حمل کنن. سمت چپ پورت شارژ رو داریم، یعنی پورتی که لپتاپ به وسیله اون شارژ میشه. پورت HDMI، پورت USB Type C و هدفون جک که البته یه جک کمبوه، میتونید میکروفون رو هم بهش بزنید. نکته‌ای که در مورد پورت تایپ C وجود داره اینه که این پورت Thunderbolt 3 نیست، بنابراین نمیتونید از کارت گرافیکی های اکسترنال استفاده بکنید. این لپتاپ مشخصات جالبی داره. CPU i7 مدل 8565U براش در نظر گرفته شده و کارت گرافیکی 1650 انویدیا با 4 گیگ رم ددیکیتد. 8 گیگ مموری روشه از نوع DDR4 و هارد دیسک 1 ترابایتی از نوع 2.5 اینچی به همراه 128 گیگ مموری SSD از نوع M2 توی این لپتاپ تعبیه شده برای اینکه بتونه پرفورمنس خوب و قابل قبولی رو داشته باشه. CPU این لپتاپ رو با CPU i7 7700 HQ مقایسه میکنه که خیلی CPU جدیه. حتی از CPU 8565U که توی این دستگاه وجود داره توی یه سری از مدل‌های ریزر بلید هم استفاده شده که این لپتاپ خودتون میدونید مخصوص گیمینگ طراحی میشن. پس بنابراین دوستانی که میخوان گیمینگ انجام بدن با این لپتاپ خیالشون میتونه از این موضوع راحت باشه. با کارت گرافیکی که لنوو برای این دستگاه در نظر گرفته میشه به راحتی بازی‌های روی ستینگ مدیوم انجام داد. 8 گیگ رم تعبیه شده روی این دستگاه جوری که 4 گیگ اون به صورت آنبورد و 4 گیگ اون قابل تعویضه. بنابراین شما میتونید این 4 گیگ رمی که قابل تعویضه رو با 16 گیگ رم تعویض بکنید و نهایتاً 20 گیگ رم تمام اون چیزی که شما میتونید توی این دستگاه تجربه بکنید. لنوو روی این لپتاپ از یه هارد هیبریدی استفاده کرده، 1 ترابایت 2.5 اینچی و 128 گیگ SSD M2. این باعث میشه نرم افزارهایی که میخواید لانچ بکنید سریعتر لانچ بشن. خود ویندوز زودتر بوت میشه، هولوش 5 ثانیه و حتی گیمینگ هم لذت بخش‌تره. چون عملکرد کلی دستگاه به خاطر وجود SSD خیلی سریع‌تر. توی قسمت پایینی دستگاه 2 تا اسپیکر 2 واتی وجود داره که به صورت داون فایرن، یعنی اینکه صدا توی این لپتاپ یه مقدار خفت است. بنابراین اگر کار موسیقی یا ویدیو میکنید یا این 2 تا مقوله برای شما مهمن، پیشنهاد میکنم از یه اسپیکر یا هدفون حتما استفاده بکنید. در نهایت باید بهتون بگم که لنوو چینش قطعات هوشمندانه توی این دستگاه داشته. علاوه بر ظاهر زیبایی که داره، پرفورمنس خیلی قابل قبولی داره و این نکته خیلی مهمه چون هزینه‌ای که شما براش پرداخت می‌کنید آنچنان بالا نیست. شما میتونید مکبوک ایر اپل یا سری XPS دل یا حتی اسپکتره HP رو با هزینه خیلی بالاتر تهیه بکنید. اما توی این رنج قیمتی عملکردی که این دستگاه داره شما رو توی انجام دادن انواع اقسام کاراتون همراهی میکنه. تنها نکته منفی که در مورد این لپتاپ وجود داره اینه که ویندوز روش نصب نیست. خودتون باید این کار رو انجام بدید. فکر میکنم گزینه خیلی خوبی باشه برای کسایی که میخوان با یه هزینه منطقی یه لپتاپ هیبریدی که هم پورتابله و هم پرفورمنس خیلی خوبی داره رو داشته باشن. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. خیلی خوشحال میشم اگر نظراتتون رو با من به اشتراک بذارید تا ویدیوهای بهتر از این رو براتون تولید بکنم. مرسی.